آیا بزرگترین کشور دنیا یعنی روسیه به درد زندگی میخوره یا نه؟ به همین خاطر من با اولین پروازی که سراغ داشتم به سمت مسکو پایتخت روسیه حرکت کردم. بچه ما ساعت 2 از فرودگاه زدیم بیرون و این ونی که میبینید ون ماست جان. اگه کمتر از بنزود من واقعا سوار نمیشدم. چی میگی؟ من با تور اومدم به خاطر همین 2 شب مسکو هم و بعدش میرم مورمانسک. حالا این ویدیو میخوام مختص مسکو باشه، بریم تو مسکو دور بزنیم. الان کاری که باید بکنیم من سوار بشیم و بریم توی هتل چکین کنیم. حاجی سگ توش ماشینایی دارن نه اشودا. من فکر می‌کردم اینا هم مثل ما بدبختن. نه بابا این صحبت‌ها نیست. یادتون باشه سوار تاکسی‌های سی که شدید حتما پول خورد داشته باشید. ما نیم ساعت 20 دقیقه توی این تاکسی منتظر موندیم تا یه پول خوردی جور کردیم بهش دادیم که آزادمون کرد. خیلی حس بدی بود. ما رسیدیم به هتل. احتمالاً اینه هتلمون و اینم فعلا یه خورده نزدیک روسیه، نزدیک مرکز شهریم. خود مرکز شهر نیستیم. حالا براتون کامل فیلم میگیرم. خب بچه‌ها ما اومدیم داخل هتل. هتلش خیلی بانمکه، خیلی ترتمیز و شیکه. اینم حاجیتونه خسته و کوفته، لباسام زیاد مناسب نیست ولی خب دیگه گفتم بگیرم براتون. من همینجوری اینا رو فرض کردم اینجا و حالا اینجا رو نگاه. خیلی باحال. بعد ما برف ندیده بودیم. ما برف ندیده بدبخت بودیم. یه استراحت بکنیم. ساعت 2 هنوز به ما نهار ندادن. شما نهارم دادن اینجا یا نه؟ بعد ببرم بهمون نهار بدن. بعد بریم میدان سرخ. میدان سرخ براتون فیلم برداری کنم. خیلی باحاله. زدیم بیرون یه هوایی بخوریم و بریم سمت مترو مسکو. فقط چرا من همش فکر می‌کردم اینا آدمای بسته‌ای ان و کشور بسته‌ایه و پیشرفت نکرده. چرا واقعا؟ چون حس می‌کنم مافیاییه و مثلا حالت دیکتاتوری داره. این باید اینجوری باشه در صورتی که اصلا همچین حسی نمیده. اینجوری که مشخصه این علامت مترو یا زیرگذره و ما باید سوار مترو بشیم. کف مسکو حاجی چه ماشینایی دارن. ناراحت شدم. فقط فکر کنم ما توی دنیایی که انقدر تکنولوژی خودرومون پایینه. حاجی داج رم چی میگه؟ چقدر اینجا مودش خوبه. این نقشه مترو مسکوه. بعد این دایره رو در نظر داشته باشید. این دایره هم در نظر داشته باشید. نقشه مترو روسیه یه جوریه که همیشه در حال رشده. اون موقع که تازه تأسیس شده بود سال 1935 فقط 11 تا ایستگاه داشت و 285,000 نفر به مقصدشون میرسون. اما الان 267 ایستگاه داره. روزانه 6 میلیون نفر ازش استفاده میکنن و فاصله قطارها هم خیلی از همدیگه کمه. خدمت مترو مسکو 80 ساله و سیستم تهویه هواش کاملا قدیمیه با پمپاژ و قناته. این گچبریایی که داره. یه نکته دیگه عرض ریلا 33 سانت بیشتره برای چیزای جنگی. حالا توضیح داد من خوب نگرفتم قضیه رو ولی برای اینه که آلمانا سریع قطارشون رو نندازن روی ریل روسیه 33 سانت عرض ریل رو بزرگتر گرفتن. هر قطاری به این ریلا نمیخوره. قدیمی ترین ایستگاه‌های مترو توی مرکز شهر قرار دارن و هموناست که چلچراغ داره و یه عالمه نقش و نگار و نقاشی روش هست. اونها قدیمی ترین ایستگاه‌های مترو و هر چقدر که از مرکز شهر دور میشیم ایستگاه‌های جدیدن و مدرن‌تر شدن ولی خب ایستگاه‌های قدیمی مثل شاهکار هنری میمونن. اینجا چقدر خفن، انگار آثار هنریه اینجا تا ایستگاه مترو. چقدر قدیمیه. همه چی اینجا نوستالژیه. اگه یه خورده فنی باشید میدونید که روسا توی صنعت خیلی قوی هستن. از قدیم هم اینجوری بودن. این داره بولبرنگ درست کنه. چقدر حس عجیبی داشت توی مترو مسکو. اصلا یه وایب عجیبی بود. مثل جنگ جهانی دوم، تونل و وحشت و دقیقاً اینا رو آدم حس می‌کرد توی این مترو. دقیقاً اومدیم توی این ماله سیم کارتامون رو اوکی کردیم. الان سیم کارت روسیه روشه با یه شماره تلفنی که مثبت 7 اینترنت و این داستانا هم داره که البته من خاموشش کنم تموم نشه. ولی پولایی که چنج کردیم خیلی باحالن. واحد پولیشون روبله و هر روبل برای ما 600 تک تومنه. خب یه خورده من گیج شدم ولی مثلا این 5000 روبله شکل و شمایلش این شکلیه. 2000 تاییش به نظرم همه خوشگل‌تره. اینم این طرفش، اینم 1000 تایی. کلا پولای جذاب و باحالی نداره. ماشینی هم که می‌بینید اینجا هونچیه احتمالاً. به قول یکی از این همسفرامون میگفت که از نزدیک زهله رو میترکونه. اینم داخلشه. بیرونش و سرماش حس باحالی داره. آدم کیف می‌کنه این بیاد اینجا سرما بخوره. البته اینی هم که ما 100 لایه لباس پوشیدیم قطعاً 20 نیست ولی لایکش کنه ویدیو رو. بزرگترین کتابخونه اروپا. نگاه کن چقدر بزرگه. از اونجایی که خیلی علاقه دارید به این مبحث‌ها دارم بهتون میگم ولی خب دیگه ما اومدیم مسافرت باید یاد بگیریم در مورد این کشور. من می‌خوام بگم معماری‌ها نگاه کن همشون همینجوریان. هر چی معماری هست همین شکلیه.
هر چی ساختمونه همین شکلیه و دقیقاً بخوام مثال بزنم مثل یزد خودمونه. خب تو یزد که میری و بافت تاریخیه وسط شهر برج مثلا 10 طبقه نمیبینی، دقیقاً توی روسیه هم همینجوریه. بعد حسال کلاسیک به آدم داره، انگار که مثلا نوستالژی اومدی تو 100 سال قبل داری زندگی میکنی. و من واقعا فکر نمی‌کردم انقدر باحال باشه، یعنی اصلا همینجوری گفتم بریم، خب هواش خنکه دیگه. توی جنگ جهانی دوم 90 میلیون آدم کشته شده، اینا مقبره‌های شهدای گمنامشونن. از هر شهری که کشته شده خاک آوردن اینجا گذاشتن توی این مقبره‌ها، مردم هم گل اینا میذارن. اینم جالب بود. تو سرباز اینجا یه دونه آتیش آره اینا سربازای زنده هستن. آره. این آتیش هم که همیشه فعاله. یه آتیش به نماد و یادبود شهدای سربازایی که توی جنگ جهانی دوم کشته شدن. این آتیش هم همیشه روشنه، پلیس هم واسه نمیتونه داخل. این اولین دانشگاهی که تو قرن 17 ساخته شده. خب ابعاد نگاه. بچه‌ها رنگ قرمز معنای زیبای اینجا. خب بعد همه ساختمان‌ها معمولا قرمزن. این یکی هم قرمزه، اونجا هم میدان سرخ بهش میگن و کلا توی ساختمانایی که شهردیم رنگ قرمز خیلی استفاده می‌کنیم. اون پشتیش هم قرمزن. جالبه. نمیدونم صدا رو میفهمی یا نه، داریم میریم به سمت میدان سرخ. صداش واقعا خوفه. صدا زنگوله است. این پشت دانشگاه است. چقدر اینا تو معماری قوی ان، ولی از اون طرف توی غذا خیلی ضعیف عمل کردن. این غذا ندارن اونچنانی. اینجا هم یه شهربازی داخل میدان سرخ. این میدان اصلا اینه. میره اونجا اون ساختمان اصلی است که خیلی معروفه، رنگی گنبد داره. ماشینیه که یخا رو صاف میکنه برای پیست اسکی. فقط یه مهندس میتونه این چیزا رو تشخیص بده از دور و براش مهم باشه این قضیه. چقدر باحال بود دستش، برفا رو خالی کرد. برفایی که روی اونجا اومده پیست. اگه بخوام از دین روسا بگم 47% مسیحی ان، 7% مسلمونن و 9% هم سایر ادیانن. 37% هم نامعلومن، معلومه چه دینی دارن. یه مشکلی که هست، ما الان اینجا یه عالمه فروشگاه و خوراکی هست، ما می‌خوایم بخریم. بعد انگلیسی صحبت می‌کنم، میگم مثلا فلان چیزو می‌خوام، سعی می‌کنه با روسی یه کلماتی به من بگه که من قانع بشم و من میگم نمیفهمم. بعد دوباره سعی می‌کنه با روسی خوشگل‌تر و شمرده‌تر بگه. هیچی نخوردیم، گشنگی داریم می‌میریم. این شهربازی بود که ما بودیم. این یه دونه ساعته و اینم از اون گنبد رنگیایی که همه جا عکساشو می‌بینید خوشگل. اون تا الان برف سگی داره میاد. واقعا سرده، خیلی سرده. نمیدونم، سعی کردم ولاگر خوب بگیرم، دوربین و تجهیزات نیاوردم چون خیلی وسیله داشتیم، یه شهر دیگه باید بریم و اینا. امیدوارم صدا خوب باشه. ما موفق شدیم یه چیز خوردنی بگیریم، بعد ببین چقدر جنسش خوبه. یه نوع حالت چای دارچین نباته. بچه‌ها وسط مسکو اینه. خب توی میدان سرخه که دقیقاً میشه تمام شهر مسکو. اگه دوست داشتید برید توی نقشه گوگل ببینید، دایره است. خب و مرکزش میشه همین میدان سرخ و مرکزش دقیقاً میشه اینجا و خیلی هم سره. الان من خیلی سره. مرکزش بودم. ما از توی میدان سرخ خارج شدیم، دیگه باید برگردیم هتل. کل گروه برگشت به سمت هتل، ولی قبلش ما اومدیم فروشگاه یه خورده وسیله بخریم. قفس‌های گوشت و لبنیاتوره، اینا هم حبوبات و این فرنیا و ژله و اینا هست. این طرف غذا دارن، غذاهای باحالی، میتونیم غذا بگیریم. ما دیر غذا خوردیم. حس می‌کنم ما توی ایران از این نظر خیلی ضعیفیم. مثلا نگاه کن چقدر چیزای رنگ و رنگ و از همه طرح و همه طعم و اینا، ولی نیست ایرانی چیزا. چقدر باحاله. این می‌خوری عشق می‌کنی. میوه‌هاشون هم همه چی رو تقریبا میشه گفت داره. مثلا انواع سن و مثلا خیار رو داره. یکی اوک شد کدو. این چیزا گیر نمیاد همه جای. البته ما مرکز شهریم، خب یه مرکز تهران این چیزا هست. ما فارشا رو نمی‌کنم. منظورم که تو بقیه استانمون نداریم. این تیبایی هم که می‌بینید لاداه، محصول خود روسیه است. تولید ملیشونه، مثل ایران خودرو میمونه. حالا بیشتر در مورد ماشینا میگم. الان ماشینا همشون اینجوری ان، این برفش هیچ پیدا نیست، ولی همه برنده حضور دارن. اینم پنجره و پنجره باز میشه. واه، همین بیشتر باز نمیشه. خلاصه این از هوایی که فعلا داریم و میریم برای روز دوم. الان دقیقاً صبح شده ولی نور هوا اینجوریه. بعد این یه چای ساز چینیه، نگاه سیمش چقدر کوتاه. اینم اتوبوس چینی است. میخوام اینو ببرم پایین بهشون بگم چرا اینقدر جنساتون بده، چرا اینقدر سیمش کوتاهه. این تیپ امروز حاجیتونه. میخوام بریم مسکو گردی. اینم از صبحونه هتل. اینا رو که میدونید چیه، گرفتیم بخوریم که بزنیم بیرون. خب آقا صبحونه رو زدیم، منتظر بقیه تیمیم که بیان و جمع بشیم بریم. یه 10 دقیقه دیگه بعد بیان. بعد یه سری اتوبوس قطاری که
روی ریل میره، بعد از این اهرم‌ها داره برق و از بالا میکشه. چی بودن اسم این اتوبوسا؟ فکر کنم با اونا میخوایم بریم. یه دور تو مسکو بزنیم و فردا پرواز داریم، پرواز داخلی داریم به سمت مورمانسک. آقا من عقلی کردم این کفشا رو خریدم، کفش تبریزه، بعد عجب چیزیه حاجی. هر کسی که بوده حلالش، حالا قیمتش هم خوب بود به نسبت، ولی هم ضد آب هم خیلی راحته. 2 تا کلمه روسی یاد گرفتم. اولش رو توی ایران یاد گرفتم که میگفت پریویت، یعنی سلام. پریویت. دومیش رو توی مترو یاد گرفتم. استروشنه، یعنی ایستگاه. ماشینی که میبینید هاواله، یکی اینفینیتیه. هم برندا رو ببینید. این ماشین گردواله، اولین ماشین هاش توی ایران توسط شرکت دیارخودرو که توی شهر ماست تولید شد. مرسدس بنز، اون توییتا اونور، ولوو ایکس سی ان اینا. ایونتن شاسی بلند جهان و مینی کوپر، مینی ماینر. چی؟ هی خدا منی که تو ایران دنبال ماشین دست دومه کره‌ای هم با 100 میلیارد پول اون وقت گیرت هم نمیاد. اونی هم که گیرت میاد داغونه. ماشین فرماتیک عقبش نوشته، بنز 4 چرخ، اتوماتیک 4 چرخ رو محرک میکنه برای اینکه تو این برق و اینا بتونه استفاده کنه. بیشترین دلیلی هم که بنز فرماتیک میزنه که روسیه است، که کانادا و کشورهایی که برف و یخی ان و فرماتیک اونجا واقعا جوابه. اگه بخوام از جمعیتش بگم، جمعیت روسیه 143 میلیون حدوداً و اگه بخوام با بقیه کشورها مقایسه کنم، ژاپن 125 میلیونه و اوکراین 43 میلیونه. ما هم که 80 میلیونیم. این طرف هم بام مسکو. نمیدونم برای چی ما رو آوردن بام، تو این هوا هیچی پیدا نیست. ولی خب اینم پیست اسی داشتن، این طرف هم تلکابین داشتن و این داستانا. بچه‌ها من یه متن چینی اینجا دیدم، بعد اینجا خیلی باحال. نگاه گوشی رو اینوری بگیرم. گوشی که میگیری جلوش ترجمهش میاد. من بالاش نوشتم من خوشحالم. جالب بود. ببینیم دیگه اینا چی نوشتن. چی نوشته؟ چونکفیر اسمشه. اسمش نوشته اینجا. چقدر تکنولوژی خوبه. اون 2 تا لوله رو می‌بینی، 2 تا دود کشه. اون دقیقاً چیزه، شوفاژخونه مرکزیه که همه خونه‌ها بهش وصلن و گرما ازش میگیرن. خیلی برام این قضیه جالب بود. این کلیسای جامعه که اومدیم، کلیسای منجی، خب 5 تا از این سردسته‌ها داره. بریم داخلش رو ببینیم. بعد به نشانه ادای احترام باید کلاه و دستکشمون رو در بیاریم و بقیه بچه‌های تیم هم باید با حجاب باشن، تقریبا با دامن و از این داستان نمیشه اومد. ما زدیم بیرون از اینجا، عکس برداری فیلم برداری ممنوع بود، ولی ارتفاع این ساختمون رو می‌بینیم. این خیلی قدیمی بوده این ساختمون. استالین دستور داده خرابش کردن، استخرش کردن. بعدش حدود 20 سال پیش دوباره اومدن از روی نقشه‌ها ساختن، بازسازیش کردن، صفر ساختنش. داخل این کامل خالیه و محراب و این داستانا هست. محرابش اندازه ساختمون چند طبقه است داخلش. و واقعا عجیب بوده. تمش مثل اون کلیسای وان که اصفهان خودمونه، ولی خب این خیلی عجیب غریب و بزرگ بود. آقا خیلی سرد شده، منفی 6 درجه، صورت هم درد میکنه. یعنی مثلا بادپاره صورت درد میگیرم. تا حالا نگرفته بودم. ولی ما اومدیم اینجا نمیدونم چیه. حالا بریم پیش لیدر اونجا منتظر توضیح بده. اینا هم احتمالاً چیزای دیگه که دارن توضیح میدن. اینا لیدره. چرا اینقدر هزینه میکنن برای یه دونه سردر؟ این فقط یه دونه سردره که یه دونه مجسمه روشه، هیچ کار دیگه‌ای نمیخواد بکنه. اینجا که هستیم پارک ودنخای روسیه است که سال 1939 به عنوان نمایشگاه سراسری کشاورزی باز شده. اما در حال حاضر یه سری کنسرت ها و رستوران ها و اینجور چیزا داخلشه و بیشتر به عنوان پارک و نمایشگاه دارن ازش استفاده میکنن. زده منفی 2 درجه، ولی من این حسی که دارم منفی 30 40 50 60 درجه است. خیلی سرده. دوستان اینا چیه؟ این مدالایی که گرفتن دمشون گرم اینجا گذاشتن. کسی نمیدونه این شیشه رو بزنه بشکنه. این سه تا بیشتر نگرفته. بیشتر بگیرش، تلاش خودتو بیشتر کن. این خوبه، نکن. هزینه شده. اونجا یه میدون طلا، اینا ببین چند تا آدمک اونجا هستن، اونا روکش طلا. خیلی طلا به کار برده شده. هزینه شده، هزینه میکنن. بعد از 2 روز این اولین باره که خورشید رو میبینیم و داره غروب میشه. غروب هم که نه، ساعت 3 که الان اونجاست آفتاب. یعنی نیم درجه شاید تاثیر داشته باشه تو گرما. یا خدا. این کاپوچینوی بزرگی که گرفتیم با یه دونه آب معدنی کوچولو 110,000 تومان به پول خودمون. مناسبه تقریبا به پای دبی. دبی خیلی گرونتر بود. دمای منفی 3 درجه یهو میاد داخل، همه چی گرمه اینجوری میشه. تیپو داری یا تیپو داشته باش. ما بوت از ایران خریدیم، اینجا چه بوتایی داره. شاید باورتون نشه ولی چینیا از روی رضوانی هم کپی کردن. این چرا تانک رضوانیه اینقدر؟ ولی خداییش سیستم تعلیق جونداری داره. از فیلم شاید انقدر مشخص نباشه ولی ارتفاع ماشین قشنگ 2.10 تا است. چراغ عباش هم خیلی باحاله، مثلثی ان و اون ماشین هم خیلی خفنه. چینی‌ها هم ترکوندن ها.
ما برگشتیم هتل. تمام خریدی که کردم این شلواره بود، نمیدونم پیدا یا نه. عجب شلواریه. بعد شبیه شکارچی‌ها شدم، کلا شبیه شکارچیام تو این سفر. ویدیو تموم میشه اینجا، ولی من فردا پرواز داخلی دارم از سمت مسکو به سمت مورمانسک برای شکار شفق قطبی. خیلی باحاله نه؟ میخوام بریم شفق قطبی رو ببینیم. 3-4 شب اونجاییم، باید بریم تا این ظاهر بشه ما ببینیمش. توی ویدیو بعدی شفقو میگیرم و سفرمون رو میگیرم و این داستانا. ولی این ویدیو رو همینجا میبندم. اگه لایکش نکردید لایکش کنید، کامنت بذارید، انتقاد کنید، پیشنهاد بذارید، بگید اینجوری این فیلم بگیر، اونجوری کن، اینجوری کن. و اینکه ویدیو بعدی حتما ببینید. خیلی شاکریم. خداحافظ.